با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خیلی ممنونم از همه شما عزیزانی که به پیاده‌روی 10,000 قدم در روز در طی ماه خرداد روی آوردین و همکاریتون اعلام کردین. در طی این چند روز پیام‌های زیادی از شما عزیزان رسیده که با شور و شوق زیاد این پیاده‌روی و این چالش بزرگ رو شروع کردین. برای بینندگان عزیزی که تازه به جمع پیوستن یا برنامه قبلی رو ندیدن، در پارسال خرداد ماه ما با صدها نفر از هموطنان عزیز یک چالش 10,000 قدم در روز و در طی خرداد ماه انجام دادیم که خوشبختانه عزیزان زیادی این مسیر رو طی کردن. هر روز در جاهای مختلف ویدیو فرستادن، کلیپ فرستادن، پیام فرستادن و اثراتشون رو دیدن. در اینکه اثرات این پیاده‌روی چقدر زیاده من نمیخوام در این برنامه بهش بپردازم. امیدوارم که به برنامه‌های قبلی که در اینجا لینکشو می‌بینید مراجعه بکنید و شما هم به جمع ما بپیوندید و روزی در هر جایی، در هر مکانی، در هر ساعتی در طی یک دفعه یا چندین دفعه به تعداد 10,000 قدم در روز پیاده‌روی بکنید و نحوه انجام تمرین‌های آماده کردن بدن و سرد کردن بدن هم در آن برنامه‌ها توضیح داده شده که حتما مراجعه بکنید و به سلامتی این چالش رو به پایان ببریم. در این برنامه به یکی از مشکلات دیگه در رابطه با پا و انگشتان پا میپردازم که به اصطلاح معروف میگن هالوکس والگوس یا بونیون، که این آسیب یا ناراحتی خیلی شایع است. متاسفانه از هر 40 نفر یک نفر این مشکل داره و اونم به این طریق است که انگشت بزرگ پا متاسفانه اون مفصل اصلیش، این پا رو اگه در نظر بگیریم، این خب مچ پاست، به اینا حالا کاری نداریم، برنامه مختلفی در این مورد داشتیم. یه ردیف استخون دیگه داریم که متاتارسی میگم به اینا، 1 و 2 و 3 و 4 و 5. بعد فالانگوس یا قسمت آخری نوک انگشته که هر کدوم از اینا باز 3 تا مفصل دارن، به جز انگشت بزرگ که 2 تا مفصل داره و این مفصل اینجا رو همجوری که الان میبینیم میگن تی یا متاتارسال فالانجیا یا MTP. این مفصل به خاطر یه سری مشکلات مختلف میتونه در واقع دیجنریت بشه. یه سری جاها ژنتیکیه متاسفانه که این به این بیرون میاد بیرون و این مفصل آسیب میبینه و در کنار مسائل ژنتیکی میتونیم به مسائل و مشکلات ناشی از کف پای صاف اشاره بکنیم که باز میتونه به وجود بیاره اینو. و دلایل دیگه که خیلی هم اهمیت داره کفش نامناسب هست. بعضی کفشایی که سرشون تیزه و یا کفشای پاشنه بلند وقتی میپوشی خب این فشار رو اینجوری میاره روی دقیقاً این مفصل پا. توجه بکنیم که نظر بایومکانیک این قسمت زیر همین مفصل انگشت پا MTP یکی از قسمت‌های مهم تحمل وزن بدنه و موقع وقتی که ما راه میریم اینیشال هیل استرایک، اول پاشنه به زمین میذاریم، بعد میریم جلو، حالا این سیرکل ادامه میکنه، بعد با پای عقب پوشاف میگن، پوشاف میگن به پای عقب که میبینید زور بدن و پوش دادن یا هول دادن با اون پای عقب انجام میشه. به همون خاطر فشارهای زیادی به این مفصل وارد میشه و متاسفانه شروع میکنه به دیجنریت شدن یا آسیب دیدن و تخریب مفصل شروع میشه. معمولاً بالای 40-50 به بعد به وجود میاد، ولی متاسفانه در بعضی از نوجوانان و بچه ها هم میبینیم و متاسفانه در خانم های عزیز آمارش خیلی بالاتره به خاطر همون کفش پا بلند و معمولاً اکثر کفش خانمان نوک‌تیزن. به هر حال یکی از بهترین کارهایی که
برای این میتونیم بکنیم پیشگیری دوستان. به همون خاطر کفش مناسب، تنگ نباشه کفش و نوکتیز معمولا بهتره نپوشیم و تا حد امکانم پاشنه بلند نپوشیم که بتونید پیشگیری بکنید از این. قسمت بعدی مرحله مدیریت در آن اوایل شروع این بنیان هست یا هالوکس والگوس که در واقع این قسمت این انگشت بزرگو میگن هالوکس، والگوس هم یعنی به بیرون زدن. وقتی که این شروع داره میشه مهمترین وظیفه ما اینه که مسئولیت ما اینه که به این یه سری تکنیکایی انجام بدیم به طور مداوم و مراعاتی بکنیم که بدتر نشه. چرا که وقتی وخیم شد دیگه متاسفانه هیچ راهی جز جراحی نداریم. خیلی دردآوره، خیلی میتونه فعالیت ها مخصوصا پیاده روی و راه رفتن شما رو تحت تاثیر قرار بده. بنده الان 5-6 تا بیمار در مراحل مختلف دارم، یکیشون جراحی کرده، یکیشون داره میره جراحی بکنه، 2 تا دیگه تازه اومدن و هر 4-5 تاشون هم خانم هستن متاسفانه و تمام فعالیت های اینا قطع میشه. همونجوری که گفتم چون درد داره شما نمیتونید پیاده روی بکنی و وقتی پیاده روی نکردی فعالیت های دیگه مثل پرش، دویدن، تمام اینا قطع میشه. اون موقع است که میتونه مشکلات سلامتی برای شما وجود بیاره. مخصوصا خب میدونیم وقتی فعالیت های ایروبیک نتونیم انجام بدیم مثل پیاده روی، اینجور ورزش های مختلف، بعد اون موقع وزن بدن میره بالا، فشار خون میتونه بره بالا، قند میتونه بره بالا، کلسترول میتونه بره بالا که همه اینا میتونه مشکلات ثانوی دیگه ایجاد بکنه. به همون خاطر در اون مراحل اولیه بهترین موقع است که ما بتونیم اینو مدیریت بکنیم که نذاریم وخیم بشه و اتفاقا خیلی کارهای خوب میشه انجام داد که بنده در اینجا این تکنیک‌ها رو برای شما نشون میدم. چیزانی که در مرحله حاد این هستن و بنیان رو گرفتن دیگه، اون هالوکس والگوس ایجاد شده دیگه، میتونید زمانی که درد زیاد داره از یخ استفاده بکنید. معمولا اینجا قرمز میشه، تورم داره، التهاب داره و اون غضروفی که بین این 2 تا استخوان هست آسیب میبینه، ساییده میشه و استخوان شروع میکنه همون آرتروز در واقع ایجاد شده. به همون خاطر کارهایی که شما میتونید بکنید در مرحله مقدماتی خیلی حائز اهمیت هست. اگه دیر متوجه بشین یا کاری نکنید، چون در اون چند ماه‌های اول معمولا درد به اون صورت نداریم، بعد کم کم شروع میشه، آدم‌ها اهمیت نمیدن، دیگه به مرحله میرسه که متاسفانه جراحی باید انجام بدین. جراحی هم اتفاقا زیاد سخت نیست و الان همکاران ارتوپد و جراح تکنیک‌های خیلی خوبی را انجام میدن. این مفصل رو فیوز میکردن، همون فیوژن که اینو ترمیم میکردن، بعد فکر میکردن که مشکل راه رفتن پیدا میکردن، چون همونجوری گفتم این پا موقع فشار میدیم که بریم قدم بعدی، مرحله پوشاف یا هول دادن به جلو، این انگشت خیلی نیرو بهش وارد میشه و باید کامل خم بشه و وقتی فیوز بشه دیگه شما اون حرکت رو ندارید. به همون خاطر الان میان یه تکنیکای دیگه هست انجام میدن که یکی از مریضام که عکسش هم جالب بود اینجا حالا میذارم براتون. این قسمت استخون رو یه حالت وی شیپ ور میدارن، حالت اینجوری یه وی شیپ اینجا، یکی هم اینجا، بعد که اینا رو با پیچ میارن به هم میچسبونن، این انگشت صاف شده. البته یه سری ترمیمایی هم در خود مفصل انجام میدن اگه خیلی وخیم شده باشه. پس دیگه اون موقع این مفصل فیوز نمیشه، این جوینت موبیلیتیشو بعداً به دست میاره و بعد جراحی هم باز شما به فیزیوتراپی نیاز دارین که این دامن حرکتی رو به مرحله کامل برسونه و به شما بتونید به راحتی راه برید و فعالیت مختلف رو انجام بدین. خب پس در واقع تمرین های قبل از جراحی و بعد از جراحی تقریبا یکی هستن
و این تکنیک ها را هم کسانی که در اون مرحله اولی هستن، هم کسانی که درد شدید دارن و هم کسانی که جراحی کردن میتونن انجام بدن. منتها اینو توجه داشته باشین که اینا بر مبنای درد و دامن حرکتی شما این تکنیک ها رو انجام میدین. برفرض بنده میگم اینو خم بکنید تا اینجا، در حدی که درد اجازه بده، یا کسی که جراحی کرده خب طبیعیه که اینو خیلی کمتر حرکت میده در اون هفته های اول تا کم کم بهتر بشه. خب در اینجا میریم بعد از این مقدمه یه سری تکنیک هایی که لازمه رو براتون میگم. در بعضی از مواقع هم اینجکشن استفاده میکنن که استروید و کورتیزون و غیره میتونه باشه و بیشتر از اینا هم دیگه متاسفانه راه حلی نداره. پس یا مدیریت با تکنیک ها و تمرین فیزیوتراپی، لازم شده یکی دو تا اینجکشن 2-3 دفعه در سال میزنن، ولی اگه وخیم بشه دیگه چاره جز جراحی ندارین، چون فعالیت شما را خیلی پایین میاره. این انگشت که میاد اینجوری میشه، در واقع میره به داخل، بعد این انگشت رو خم میکنه، چون جای اینو میگیره در واقع این انگشت خم میشه، همر فینگر میگن، و این یکی از مشکلات اصلی میشه. این مفصل بالایی میره فلکشن و این پایینی هم میره اکستنشن. خیلی چیز خیلی پیچیده‌ای میشه که من همین پیروز خانمی داشتم که رفته دکتر میخواستن اینو مشکل اصلیه، خود این که اینجوری میشه درد داره، اینم مشکل پیدا میکنه. به همون خاطر یه سری تکنیکایی نشون میدیم که شما بتونید خوب انجام بدید. And here and then move it like this. اوکی. حالا خودت نشون بده. این دست یکم بیار نزدیکتر. آفرین. مطمئن میشین که این مفصل حرکت بکنه، نه اونای دیگه. 10 دفعه 20 دفعه انجام میدین. بعد یکی بعدی اینو میاریم بالا و فشار میدین، میکشید، فشار بده بیشتر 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 در حد درد. اینا رو دوستان انجام میدین. اگه درد زیاد داشت معمولا تا 4 و 5 از 10 درد حس بکنید خوبه. بعد این انگشت میره بالای این و اینم اینجا، این تکنیک رو انجام میدید. عالی. اولش کمتر میرین، برفرض اگه جراحی کرده باشین اینو انقدر نمیتونین برین، نصف اینو میرید، بعد روز به روز بیشتر میکنید و یکی بعدی هم اینو میگیرید اینجوری میکشید که دیسترکشن. تکنیک خیلی خوبیه. ببینید چقدر فشار کم میکنه، این فشار روی مفصل بیشتر میکنه، کمتر میکنه و خیلی تکنیک خوبیه. اینو انجام بده مونیکا. straight. You might put your legs a bit higher. اوکی. میتونید در پوزیشن هایی که راحتین بشینید. بعد برای انگشت کوچیک هم باز همین کارو میکنید. این انگشت رو اینجا میذارید و اینم اینجا. گفتم که این اینجوری میشه، اینجا اکستنشن رفته، اینم فلکشن. برای این اینجا میذارید پشت این و اینور میکشید و برای اون یکی دیگه هم اینجوری میکشید. اینم نشون بده اولی را. آفرین. میکشید تا بالا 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 بالا، با اینم فشار میدید، با این فشار میدید. حالا و برعکس میکشید که تمام اینا ریلیز بشه و رکس. بعد یه چند دقیقه میتونید اینجاها را ماساژ بدید خیلی خوب. اینم ماساژ بده. آفرین. و یکی بعدی هم با توپ تنیس میذارین کف پاتون، خیلی خوب ماساژ میدین. و یکی بعدی کل پا را میگیرید و اینجوری میکشید. اینو بگیر که این تاندونا صاف باشه. آفرین. در این جهت این تاندونای انگشتا، مایچه ها همه از اینجا میان، علاوه بر اینکه مایچه کوچیکی اینجا داریم، یه سری مایچه از اینجا میان و مال پشت پارم که حالا در قسمت بعدی تمرین ها نشون میدیم. پس با این تکنیک ها یه بار دیگه نشون میدم من. یکی این جوینت رو پیش همکاران فیزیوتراپیست برین، اینا رو خوب براتون انجام میدن، موبیلایز میکنیم خیلی راحت در حد درد. یکی بعدی اینو انجام میدین، بعد اینو میگیرید میکشید، همه اینا رو 10 دفعه 20 دفعه میتونید انجام بدید. بعد اینو میکشید، بعد اینم وقتی خم شده بود
اینو ببینید یه انگشت میره اینجا، یکم اینجا، این برای این مفصل آخریش. برای یکی بعدی هم باز برعکسش میکشید که اینجا این مفصل چون گفتیم به عقب خم میشه. پس اینا رو انجام میدین و یکی بعدی هم که این کششی رو انجام میدین که مایچه بالا و این جلوی پا رو انجام میده. در کنارش کفشای پهنی هست سرشون، پهن کفی خیلی نرمی دارن. از این کفی مخصوص میتونید اون، البته این کفی اون نیست ولی کفی نرم و مخصوص اون بنیان دارن، اونو میتونید بگیرید. و در بعضی از مواقع هم یه سری پدهای پلاستیکی هست که میتونیم بریم پیش همکاران ارتوسپروتز، یه سری پدهای پلاستیکی خاصی هست یا تو داروخانه ها میتونید بگیرین، لای این دوتا انگشت میذارید، خیلی کمک میکنه. بعضی پدها هم هست بین همه انگشتا میذارید، یه پلاستیک نرمی میره اینجا که نمیذاره فشار بیاره به اینجا. بعضی جاها هم یه سری پروتزهای خاصی همکاران ارتوسپروتز میسازن که کلا مخصوص اینه. بر مبنای شرایط شما و توصیه همکاران فیزیوتراپیست و دکتر شما و همکاران ارتوسپروتز میتونید از اینجور وسایل هم استفاده خیلی خوبی بکنید. منتها یادمون باشه که کل حرکت مچ پا رو شما بایستی خوب مدیریت بکنید، دامن حرکتی خوب و مخصوصا فلکسیبیلیتی و طول مناسب تاندون آشیل خیلی مهمه که همه اینا رو در برنامه مختلف براتون گفتیم. خب ما تمرین های بدون کفش نشون دادیم، حالا یک سری تمرین های با کفش نشون میدیم. مونیکا پاتو اینجا بذار، آفرین. حالا در این حالت مچ پا رو میاریم بالا، lift the heel, no like me, and میریم پایین. پس میارین زور رو کامل میندازین روی اون، یه فشار زیاد نرین اولش، اینجا خم میشه و میریم پایین، دوباره میاریم بالا. این خیلی تکنیک خوبیه که تمام انگشتای پا رو ما الان موبیلایز میکنیم و میتونه موثر باشه. یا میتونیم بغل دیوارم بذارید، برفرض من اینجا نشون میدم، بغل دیوار میذارید و یواش هول میدیم پایین، منتها حواستون به درد باشه، زیاد فشار نیارید که اینم تکنیک خیلی خوبیه. خب یه سری بر مبنای شرایط شما، برفرض اگه در اون مراحل اولیه هستید که متوجه شدین بنیان دارید و یا در هفته های 4 و 5 بعد از جراحی، میتونید یه سری تمرینات تقویتی انجام بدیم. به طور مثال پاشنه ها رو میبریم بالا و میاریم پایین، آفرین، و 2 تا 10 تا تکرار میکنید که خیلی تمرین خوبیه. یکی بعدی روی پاشنه ها 10 متر 20 متر راه میرید که خیلی تمرین خوبیه. و بعد روی پا وای میستین، دستاتون میاریم بالا و چشماتون رو میبندین، close the eyes. اینم باز تمرین پروپریوسپتیوه که در جاهای مختلف نشون دادم، برای بالانس بدن خیلی خوبه، ولی مخصوصا برای بالانس و تعادل مایچه‌های کوچک. thank you doing very well مونیکا. وقتی که چشما رو میبندیم اون سیستم پروپریوسپتیو کار میکنه و مایچه‌های کوچک کف پاتون فعال میشن که خیلی مهمه این مایچه‌های دور این انگشتا رو تقویت بکنید. یکی بعدی، بعد روی این بالانس بورد وای میستین که اینو دیگه در 3-4 هفته بعد از اینکه این تکنیک‌ها تمرین انجام دادین انجام میدین. خیلی تمرین خوبیه که میتونید انجام بدین، در برنامه مختلف نشون دادم براتون. عالی. و thank you. یکی بعدی هم هاف لانجز انجام میدین. این دفعه تقریبا پاشنه روی زمینه، بقیه پا روی چیز و به جلو خم میشین. ولی حالت روی پای جلو خم میشید که برای تقویت بافتای مچ پا و کف پا خیلی تمرین خوبیه. و همچنین میتونید اینم روز در میان انجام بدین. اگه از اینم نداشتین یه بالشی چیزی بذارید انجام بدید. بعد از اینا میریم همون اسکوات رو انجام میدیم که اسکوات هم نشون بده.
آنیکا عالی. Don't go too far. گفتم که بعضی وقتها ما اینو قبلا توضیح دادم برای شما، این استخوان ثابت نگه می‌داریم، مچ پا را در رابطه با این حرکت میدیم. وقتی اسکوات انجام میدیم این ثابته، این استخوان ها حرکت میکنن که بازم تمام این بافتای ساق پا و اینا هم حرکت میکنن و تقویت میشن که خیلی تمرین خوبیه. خب حالا برمیگردیم به اینکه پیاده رویتون رو چجوری مدیریت بکنید در همچین شرایطی. اگه در اون اوایل هستین که پس کفش مناسب حالا تهیه کردین، از اون پدهای پلاستیکی اگه بگیرین لای انگشتاتون گذاشتین و این تکنیک های دستی رو که نشون دادیم، تراکشن و موبیلایزینگ و اینا رو همه رو انجام دادین، بعد اون موقع پیاده رویتون رو افزایش میدین. اگه برفرض نیم ساعت پیاده روی میکنید که معمولا مشکلی نداره، ولی اگه بیشتر پیاده روی میکنید تا یک ساعت و نیم، 2 ساعت، اون موقع در اون اوایل اون نیم ساعتی که رفتین 10 دقیقه میشینید، بعد 10 دقیقه دیگه اضافه میکنید، یا هر 2-3 روز یه 10 دقیقه اضافه میکنید به پیاده رویتون. روز در میانم این تمرین‌ها رو انجام میدین که مشکلی با وجود نیاد. اگه هم دیدین برفرض بعد از 40 دقیقه پیاده روی دیگه دردتون زیاد میشه، متاسفانه نمیتونید ادامه بدین. ولی کسایی که این مشکل دارن و نمیتونن پیاده روی بکنن، میتونن برفرض دوچرخه سواری بکنن، میتونن یا کراس ترینر بزنن. این الیپتیکال دستگاه تو جیما هست که هم دوچرخه هم این هم قایق پارو زدن و یا شنا کردن و اینجور تمرین ها و ورزش های دیگه هست که میتونید جایگزین بکنید با پیاده روی که هنوز بتونید مسائل ایروبیک و کاردیو رو تقویت بکنید. و بعد از پیاده روی، بعد از همه ورزش ها و بعد از اون تمرینایی که نشون دادیم، باز شما بایستی کششی ها رو انجام بدین. جای نشسته حالا دستو میذاری اینجا و میکشی کامل که این بافتای اینجا، یه بار اینجا رو میگیرید، یه بارم جای انگشتا رو که این قشنگ کش بیاره، یکی بعدی هم خود انگشت رو دوباره اینجوری میگیرید کش میارید که نشون دادیم در اون اول برنامه. پس یه بار اینجا رو میگیریم کش میاریم، یه بارم اینجا رو میگیریم کش میاریم که هر دوتا مفصل رو کش آورده باشیم. یکی بعدی هم آکیلیس تندونه که کششی اون نشون بده لطفاً. در این حالت به دیواری جای تکیه میدین و روی پای جلو خم میشین که اینجا کش میاد. خیلی تکنیک خوبیه. و یکی بعدی هم بغل پله پاتون رو میذارید و پاشنتون میره به پایین که خیلی خوبه. اول اون موبیلایزینگ ها رو انجام میدین، نرمش های مچ پا مثل بالا پایین چپ راست که اینا رو دیگه در برنامه مختلف نشون دادم. بعد انگشتا رو باز میکنید میبندین، بعد اون تکنیک ها رو و با کفش مناسب و اون پدای مناسب و بعدش هم این تمرین تقویتی و کششی. اگه هم متاسفانه لازمش رو جراحی بکنید دیگه چاره‌ای نیست، بعد جراحی باز این پروگرام و تمرین‌ها رو انجام میدین که به پیاده روی و سلامتی کامل برگردید. خب امیدوارم که این برنامه هم مثمر ثمر واقع شده باشه و در این ایام بهاری شما عزیزان رو به خدا میسپارم.